سلام میگم به همه دوستان و همراهان عزیزم. در روزگاری که هر روز با مشکلات و چالش‌های جدید روبرو هستیم، شاید بهترین درمان برای دلهای آزرده اشعار حافظ باشه. امروز هم با هم میریم سراغ چند بیت از غزل‌های حافظ تا در این مسیر پرتلاطم لحظاتی از آرامش رو با هم تجربه کنیم. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. به به این غزل. یوسف گمگشته باز آید به کنعان، غم مخور. کلبه احزان شود روزی گلستان، غم مخور. ای دل غم دیده حالت به شود، دل بد مکن. وین سر شوریده باز آید به سامان، غم مخور. گر بهار عمر باشد باز بر تخت چمن، چتر گل در سر کشی ای مرغ خوشخوان، غم مخور. دور گردون گر دو روزی بر مراد ما نگشت، دائما یکسان نباشد حال دوران، غم مخور. هان مشو نومید چون واقف نهی از سر غیب، باشد اندر پرده بازی های پنهان، غم مخور. ای دل ار سیل فنا بنیاد هستی برکند، چون تو را نوح است کشتیبان ز طوفان، غم مخور. در بیابان گر به شوق کعبه خواهی زد قدم، سرزنش ها گر کند خار مغیلان، غم مخور. گرچه منزل بس خطرناک است و مقصد بس بعید، هیچ راهی نیست کان را نیست پایان، غم مخور. حال ما در فرقت جانان و ابرام رقیب، جمله می داند خدای حال گردان، غم مخور. حافظا در کنج فقر و خلوت شبهای تار، تا بود وردت دعا و درس قرآن، غم مخور. به به این غزل. دوستان باید بگم این غزل حاصل روزهای پر از تشویش حافظ هست و این غزل معروف با ردیف غم مخور به مخاطب این دلگرمی رو میده که در نهایت همه این سختی ها تموم میشه و همونطور که حضرت یوسف به یعقوب برمیگرده و میرسه، سر شوریده عاشق هم به سر و سامان میرسه و حال دل غم دیده‌اش خوب میشه. اما در تفسیر این غزل باید بگم که همونطور که همه ما میدونیم، فکر میکنم این غزل نیازی به تفسیر من نداره. اما حافظ در این غزل میگه روزگار سختی، مشکلات و دوری از دیدار و هجرت تموم میشه، به سر میاد و به اون چیزی که میخواید قطعاً میرسید. سعی کنید در روزهای شادی که پیش روتون دارید از اهداف و برنامه هاتون غافل نشید و نسبت به اونهایی که در اطرافتون هستن نگاه پاک و به دور از هر گونه آلودگی داشته باشید و روابط ناصحیح خودتون رو کمتر بکنید، چون شما از طرف خداوند مورد محبت و مهر قرار میگیرید. پس سعی بکنید شما هم نسبت به نعمتهای خداوند سپاسگزار باشید. سختی ها و رنج های زیادی در زندگیتون کشیدید و ناملایمت های زیادی رو تحمل کردید، اما خیلی از اتفاقاتی که ما به عنوان بلا و اتفاقات ناگوار اونها رو میشناسیم در واقع نعمت هستن و ما از مصلحت اونها بیخبر هستیم. اگر به خدای بزرگ اعتقاد و توکل داشته باشید، نباید غم و غصه هیچ چیزی رو بخورید. به زودی اتفاقات بزرگی در زندگیتون رخ میده که پایانی هست برای همه دردهای شما.
پس ثابت قدم باشید و از سرزنش‌های دیگران نرنجید. روزگار هر چقدر پردرد باشه، راه هر چقدر طولانی باشه، اما این راه طولانی باز هم پایان داره و به زودی به مقصد و مقصودتون میرسید. بعد به دلتون راه ندید و نگران هیچ چیزی نباشید. و در این بیت که حافظ گفته گرچه منزل بس خطرناک است و مقصد بس بعید، هیچ راهی نیست کان را نیست پایان غم مخور، اینجا داره به این موضوع اشاره میکنه که اگرچه منزل جانان بسیار ترسناک و مقصد ما ناپیدا هست، اما هیچ راهی نیست که پایانی نداشته باشه. یعنی بالاخره تمام این اتفاقات و سختی ها تموم میشن، پس غم نخورید. و در بیت بعدیش میگه حال ما در فرقت جانان و ابرام رقیب، جمله میداند خدای حال گردان غم مخور. در واقع در این بیت هم میگه ما حال خودمون رو در جدایی و هجران محبوب و زحمت و مشقتی که رقیبان همیشه برای ما به وجود آوردن و ایجاد کردن نشانه از تقدیر الهی میدونیم، پس جای نگرانی نیست. راه‌های دور و دراز و پرخطری رو در زندگیتون از سر گذروندید، اما در هر حال خداوند یار و یاور شما بوده، چون شما قلبی پاک و مهربون دارید و نیتی که دارید نیت خیری هست و از هر رنجی رهایی پیدا می‌کنید. حافظ میگه شما انسان حساسی هستید که همه چیز رو خیلی سخت میگیرید و زندگی رو به خودتون و اطرافیانتون تلخ میکنید. مگه زندگی چند سال ادامه داره که میخواید تمام عمرتون رو صرف جزئیات زندگی بکنید؟ همه چیز که نباید مطابق میل ما پیش بره و گاهی ما باید با زندگی سازش کنیم، قانع باشیم و انقدر زندگی رو به خودمون سخت نگیریم. به دنیا و متعلقاتش پایبند نباشیم و غم کم و زیادش رو نخوریم، بلکه سعی کنیم از چیزی که داریم به بهترین شکل ممکن استفاده بکنیم و لذت ببریم. دوستان اگر برای بیمارتون نیت داشتید، باید بگم به امید خدا بهبودی براشون حاصل میشه. اگر نیت ازدواج داشتید، باید بگم راه ازدواج براتون باز میشه و این اتفاق میفته. و در مورد دوستانی که نیت طلاق داشتن، باید بگم راه و مسیر برای شما هموار میشه و طلاق براتون جاری میشه. در مورد نیتتون، هدف و کاری که قرار هست انجام بدید، این نیت برای شما قابل اجرا هست، به نتیجه میرسه، اما باید دقت کافی داشته باشید و با شک و تردید نیتتون رو خراب نکنید. از زندگی خوبی برخوردار میشید، قدر زندگیتون رو بدونید. خیلی ها هستن که قصد تخریب زندگی شما رو دارن، پس هر چقدر میتونید رابطتون رو با افراد حسود و بدخواه محدود بکنید و سعی کنید افکار، ایده ها و زندگی خصوصیتون رو از چشم این افراد دور نگه دارید. هرچه زندگیتون خصوصی تر بمونه و افراد کمی مطلع باشن از کارهایی که قرار هست انجام بدید، مطمئن باشید به نتیجه رسیدن کارها برای شما راحت تر میشه و اون چیزی که در ذهنتون هست رو میتونید به مرحله اجرا برسونید و نگرانی هاتون هم کمتر میشه. دوستان عزیزم، امیدوارم بهترین اتفاقها در انتظارتون باشه و بهترین های خداوند براتون رقم بخوره. ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. مثل همیشه لازم میدونم سپاسگزاری و قدردانی خودم رو به همه شما عزیزان که وفادارانه از من و از این کانال حمایت میکنید ابراز کنم. ممنونم که با لایک ها و کامنت های پرمحبت و انگیزه بخشتون برای ادامه این راه و ادامه این مسیر به من انرژی مثبت میدید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.